سلام دوستان. در این جلسه قصد داریم مدل دیگه از ویو گروپ ها با نام کنسترین لیاوت رو به مانند لینیر لیاوت که در جلسه قبل آموزش دادیم رو بررسی کنیم. میشه گفت کنسترین لیاوت مهمترین ویو گروپ در اندروید هست. ویو گروپ های زیادی در اندروید هستند، ولی در این بین فقط با کنسترین لیاوت هست که میشه با یه دونش هر لایه‌ای رو که میخواید ایجاد کنید. وقتی در تب دیزاین با اندروید استودیو دارید لایه‌هاتون رو طراحی میکنید، در این قسمت میتونید سلسله مراتب لایه‌هاتون رو ببینید. هرچی این سلسله مراتب کمتر پیچیده باشه بهتره. چرا؟ چون هرچی پیچیده تر باشه اندروید مجبور محاسبات بیشتری بکنه تا مکان هر ویو رو روی صفحه تشخیص بده. مثلا حالا در اینجا که چند لینیر لیاوت درون یه لینیر لیاوت دیگه داریم، پیچیدگی سلسله مراتب زیاد شده که در نتیجه پرفورمنس یا به عبارتی کارایی اپلیکیشنمون رو پایین میاره، در حالی که کنسترین لیاوت به همون به شدت کمک میکنه تا برسیم به سلسله مراتبی که کمترین پیچیدگی رو دارن که باعث بالا بردن پرفورمنس اپلیکیشن میشه. علاوه بر این مزیت خیلی راحت تر میشه لایه ها رو طراحی کرد. در ویدیوی قبلی از طریق کد لایه‌هامون رو طراحی کردیم، اما برای کنسترین لیاوت از قسمت دیزاین و با تب اتریبیوت این کار رو انجام میدیم تا با این روش هم آشنا بشید. به علاوه این که برای کنسترین لیاوت در بسیاری از موارد از این قسمت راحت تر میشه طراحی رو انجام داد. خب در ابتدا این ویوهای رو که با لینیر لیاوت قرار دادیم رو پاک میکنیم. برای پاک کردنشون میتونید از بخش کد طراحی کدهای ویوها رو حذف کنید، یا وارد بخش دیزاین بشید، ویوها رو درون صفحه انتخاب و حذف کنید، یا میتونید از این بخش سلسله مراتب با نگه داشتن کلید شیفت روی اولین ویو و آخرین ویو کلیک کنید تا همه ویوها انتخاب بشن و کلید دلیت رو فشار بدید. دیگه فرقی نمیکنه، با هر روشی که راحت ترید میتونید ویوها رو حذف کنید. خب حالا دیگه فقط این لینیر لیاوت اصلی رو داریم. میتونیم بریم از قسمت کد تبدیلش کنیم به کنسترین لیاوت، همونطور که در جلسه قبل کنسترین لیاوت رو تبدیل کردیم به لینیر لیاوت. یا روش کلیک راست کنیم و از قسمت کانورت ویو گزینه کنسترین لیاوت رو انتخاب و دکمه اپلای رو بزنیم. الان دیگه ویو گروپمون از لینیر لیاوت تبدیل شد به کنسترین لیاوت. خب برای شروع یه دکمه رو به لایه‌مون اضافه میکنیم. ملاحظه میکنید که 4 تا دایره کوچیک در هر جهت دکمه وجود داره. ما میتونیم با استفاده از این دایره ها، مثلا با انتخاب دایره راست، دکمه‌مون رو متصلش کنیم به جای دیگه‌ای، مثلا به راست کنسترین لیاوت. این معنیش میشه این که این دکمه چسبیده به سمت راست کنسترین لیاوت. یعنی سمت راست کنسترین لیاوت هر جا باشه دکمه هم همونجا قرار میگیره. مثلا اگه عرض کنسترین لیاوت رو در تب اتریبیوت به 300 dp تغییر بدیم، ملاحظه میکنید که چون دکمه چسبیده به سمت راست کنسترین لیاوت، با کوچکتر شدن عرض کنسترین لیاوت جای دکمه هم تغییر پیدا میکنه. پس محل قرارگیری دکمه در اینجا وابسته به سمت راست کنسترین لیاوت هست. عرض کنسترین لیاوت رو برگردونیم به حالت قبل که کل عرض صفحه بود. هر ویو مثل این دکمه 2 دایره چپ و راست در جهت افقی و 2 دایره بالا و پایین هم در جهت عمودی داره. در هر جهت افقی و عمودی حداقل یکی از دایره ها باید به جای وصل باشه تا کاملا محل اون ویو روی صفحه مشخص بشه. همینطور که در قسمت سلسله مراتب میبینید یه ارور به ما نشون داده شده. اگه نشانگر رو روش نگه دارید مشاهده میکنید که نوشته Missing Constraint in Constraint Layout، یعنی اتصالی در این کنسترین لیاوت کم هست. اگه روش کلیک کنید، همونطور که در سمت چپ خود پیام ارور نوشته شده، با انتخابش در سمت راست کاملا توضیح داده که منظورش از اون ارور چیه. در خط اول ملاحظه میکنید نوشته شده این ویو به صورت عمودی به جای متصل نیست.
منظور از کنسترین در اینجا اتصال یا همون چسبندگی است. پس اگه دقت کنید اتصال به صورت افقی تعیین شده، چون گفتیم ویومون بچسبه به راست کنسترین لیاوت، ولی به صورت عمودی تعیین نکردیم. این قسمت هم گفته اگه اتصال عمودی رو تعیین نکنید در زمان اجرا ویو که در اینجا دکمه هست به بالای صفحه منتقل میشه. چطور؟ برنامه رو که اجرا کنیم ملاحظه میکنید که دکمه به بالا منتقل شده. چرا؟ چون همونطور که گفتیم در کنسترین لیاوت هر ویو باید حداقل یک جهت عمودی، یعنی یکی از این دایره های بالا یا پایین، و یک جهت افقی، یعنی یکی از دایره های چپ و راست تعیین بشه به کجا بچسبه، که در اینجا برای قسمت عمودی ویومون تعیین نکردیم به کجا بچسبه. پس برای حل این موضوع نیاز یکی از دایره های بالا و پایین رو به یه جایی بچسبونیم. مثلا این دایره بالای دکمه رو بچسبونیم به بالای کنسترین لیاوت. حالا دیگه دکمه ما چسبیده به گوشه بالا و راست لایمون. ملاحظه میکنید که ارور از بین رفت. در ادامه میتونیم سمت چپ دکمه رو هم به سمت چپ لایمون بچسبونیم. ملاحظه میکنید که به نظر میرسه دکمه‌مون داره از دو طرف کشیده میشه و چون فشار این کشش ها با هم برابره در نتیجه دکمه‌مون در وسط صفحه قرار میگیره. در ادامه میایم و یه دکمه دیگر رو به لایمون اضافه میکنیم. به این شکل میتونیم بالای این دکمه رو به پایین دکمه قبلی بچسبونیم. حالا اگه پایین این دکمه‌مون رو هم به پایین کنسترین لیاوت بچسبونیم، معنیش این میشه که دکمه‌مون دقیقاً بین این فاصله پایین دکمه تا پایین کنسترین لیاوت در وسط قرار بگیره. بازم ملاحظه میکنید که برای این دکمه هم ارور نمایش داده میشه، چون ما فقط در جهت عمودی تعیین کردیم دکمه‌مون کجا قرار بگیره و برای جهت افقی هنوز تعیین نکردیم. به همین جهت باید حداقل یکی از این دو دایره افقی رو به یه جایی بچسبونیم. مثلا دایره چپ رو بچسبونیم به سمت چپ کنسترین لیاوت، یا نه اصلا بچسبونیمش به سمت چپ دکمه بالایی. نتیجهش این میشه که این دکمه همیشه از سمت چپ با سمت چپ دکمه بالایی در یک راستا قرار بگیره. اگر سمت راست این دکمه رو هم بچسبونیم به سمت راست دکمه بالایی، نتیجهش این میشه که وسط این دکمه همیشه در راستای وسط دکمه بالایی قرار بگیره. مثلا اگر عرض این دکمه رو بیشتر از دکمه بالایی قرار بدیم، به این صورت مثلا 300 dp، ملاحظه میکنید که باز هم از مرکز در یک راستا قرار گرفتن. دقت کنید که الان محل قرارگیری این دکمه در جهت افقی وابسته به محل قرارگیری دکمه بالایی است. مثلا اگه ما الان به این صورت روی دایره سمت راست دکمه کلیک راست کنیم و گزینه دلیت رو بزنیم، اتصال راست دکمه بالایی از بین میره. ملاحظه میکنید که علاوه بر دکمه بالا که میچسبه به سمت چپ لایه، دکمه پایین هم میاد سمت چپ. چرا؟ چون محل قرارگیری دکمه پایین از سمت چپ و راست وابسته به سمت چپ و راست دکمه بالایی است. سمت راست دکمه رو دوباره میچسبونیم به سمت راست کنسترین لیاوت. در این تب، یعنی تب اتریبیوت، برای هر ویویی که اضافه میکنید خصوصیاتش لیست شده و میتونید تغییرشون بدید. تقریبا برای همه ویوها این قسمت کنسترین ویجت وجود داره. البته مشخصا زمانی که شما از ویو گروپ کنسترین لیاوت استفاده کنید. در اینجا که ما این دکمه بالایی رو انتخاب کردیم، این دایره های توپر میگن این سه جهت یعنی چپ، بالا و راست ویومون به جایی متصل هستند، ولی جهت پایین به جایی متصل نیست. در اینجا اگه بخواید مثلا اتصال جهت راست رو قطع کنید، کافیه روی این دایره کوچیک سمت راست که ملاحظه میکنید نوشته Delete Right Constraint کلیک کنید. ملاحظه میکنید که اتصال سمت راست ویومون که این دکمه است از بین میره. هر سمت ویو هم که به جایی متصل باشه، مثل الان که سمت چپ و بالای دکمه متصل هستن، یک کاد رو بهتون نشون میده.
این کادرها مارجین اون ویو رو در اون جهت بهتون نشون میدن. مثلا اگه اشاره‌گر رو روی کادر بالایی ببرید ملاحظه میکنید که نوشته شده تاب مارجین. پس در این قسمت شما میتونید مقدار مارجین بالای این ویو رو هر عددی که خواستید تعیین کنید. مثلا CDP. ملاحظه میکنید که ویوی ما یعنی این دکمه CDP از بالا فاصله میگیره. به همین صورت مثلا برای سمت چپ دکمه مارجین رو 170 DP تعیین میکنیم. حالا میتونید فاصله 170 DP مارجین رو از سمت چپ ویومون ملاحظه کنید. درون این فلش هم یه سری مقدار پیشفرض برای مارجین قرار داده شده که تفاوتی با وارد کردن دستی نداره. البته خوبی کنسترین لیاوت اینه که شما به راحتی میتونید دکمه رو جابجا کنید. اون مقدار مارجین های مربوطه هم کنار ویو نمایش داده میشن. اگه یه ویو از جهت عمودی یا افقی هر دو طرفش متصل باشه به یه جایی، مثلا این دکمه سمت چپش به چپ کنسترین لیاوت متصله و سمت راستش هم متصل کنیم به یه جای دیگه ای، مثلا به راست کنسترین لیاوت، چون هر دو جهت افقی دکمه به یه جایی متصله، این پایه لغزنده نشون داده میشه که اگه دقت کنید الان روش عدد 50 رو نوشته. با این پایه میتونید ویو رو به سمت چپ و راست ببرید. ملاحظه میکنید عدد داخل پایه به عدد 73 تغییر کرد. اگر اشاره‌گر رو روی پایه نگه دارید ملاحظه میکنید نوشته شده horizontal bias. بایاس به معنی جانبداری است. در اینجا یعنی چی؟ یعنی اینجا که این ویو به سمت چپ و راست کنسترین چسبیده، وقتی پایه رو بیاریم وسط این مقدار یعنی 50 میگه که از انتهای نقطه اتصال لیاوت در سمت چپ تا انتهای نقطه اتصال در سمت راست اگر اندازش رو 100 بگیریم این مقدار 50 باعث میشه این ویو در وسط قرار بگیره. زمانی که پایه رو به راست میبریم مثلا روی 73، معنیش این میشه که ویو روی نقطه 73 قرار بگیره. همین کار رو میتونید با گرفتن دکمه و کشیدنش به چپ و راست هم انجام بدید. برای جهت عمودی هم به همین صورت باید دو سمت بالا و پایین متصل باشن به یه جایی. در این ویو نقطه بالا به بالای کنسترین لیاوت متصله، نقطه پایین رو هم به پایین کنسترین لیاوت متصل میکنیم. ملاحظه میکنید پایه عمودی هم در این قسمت اضافه شد. حالا میتونیم دکمه رو مثلا بیاریم بالاتر. ملاحظه میکنید که مثلا عدد 24 رو نمایش میده. یعنی چی؟ اگه این فاصله نقطه اتصال بالا تا پایین رو 100 بگیریم دکمه در نقطه 24 قرار گرفته. پس به راحتی میشه ویوها رو هر جایی که خواستید قرار بدید بدون اینکه مقدار ثابتی لازم باشه تعیین کنید. مثلا دیگه نیازی نیست بگید فاصله دکمه تا بالا 200 DP باشه. داخل این مربع یه سری خطوط هم میبینید. این خطها 3 حالت مختلف دارن که یکی یکی بررسیشون میکنیم. اولی این فلش های راست و چپ هست که اشاره‌گر رو که روش ببرید نوشته شده رپ کانتنت. یعنی چی؟ یعنی عرض این ویو برابر است با رپ کانتنت. در اینجا هم میتونید ملاحظه کنید که عرض ویو برابر با رپ کانتنت. اگه یه بار روش کلیک کنید به این علامت تغییر پیدا میکنه. اشاره‌گر رو که روش نگه دارید میتونید نوشته فیکس رو ببینید. یعنی عرض این ویو در این حالت مقدار ثابتی داره. در این قسمت هم که اندازه عرض رو نوشته ملاحظه میکنید که مقدار 91 DP رو نشون میده و اگه یه بار دیگه روش کلیک کنید به این علامت تغییر پیدا میکنه. حالا اگه اشاره‌گر رو روش نگه دارید ملاحظه میکنید که نوشته مچ کنسترینت رو نمایش میده. یعنی عرض دکمه برابر باشه با 0 DP. معنی 0 DP هم اینه که عرض دکمه تا جایی که فضای خالی در کنارش هست رو پر کنه. بریم سراغ ادامه آموزش. حالا اگه به این بخش دقت کنید یه سری ابزار کمکی است برای کنسترین لیاوت و اون ویوهای درونش. ما قصدمون اینه که یکی یکی بررسیشون کنیم. به این جهت ابتدا دکمه هامون رو پاک میکنیم.
برای پاک کردن دکمه ها هم میتونید یا از داخل لایه به این شکل همشون رو انتخاب کنید یا از قسمت سلسله مراتب همشون رو انتخاب کنید و بعد دکمه دلیت رو بزنید. خب در ابتدا اولین گزینه این گزینه آهنرباست که ملاحظه میکنید غیر فعاله. روش که کلیک کنیم فعال میشه. حالا زمانی که یه ویو مثلا یه دکمه رو میکشیم داخل کنسترن لیاوت، اگه همین جوری یه جایی از لایه‌مون قرارش بدیم هیچ اتفاق خاصی نمیفته. اما اگه دکمه رو برداریم و بکشیمش وسط لایه، اگه دقت کنید یه خط عمودی میبینید. معنی این خط اینه که اینجا الان وسط عرض صفحه هست. اگه دکمه رو همینجا قرار بدیم به صورت اتوماتیک دکمه از سمت چپ و راست به چپ و راست کنسترن لیاوت میچسبه. همون کاری که قبلا به صورت دستی انجامش دادیم. به صورت افقی هم به همین شکل. حالا اگه دکمه جدیدی رو به مرکز لایه بیاریدش، ملاحظه میکنید که خطوط افقی و عمودی نمایش داده میشن. حالا اگه دکمه رو همینجا در مرکز قرار بدیم به صورت اتوماتیک به 4 جهت کنسترن لیاوت میچسبه. شخصا از این ابزار زیاد استفاده نمی کنم و اتصال جهت ها رو به صورت دستی تعیین می کنم. پس این گزینه رو دوباره غیر فعالش می کنم. بعد از اون این سیف دی پی رو ملاحظه می کنید که اگه روش کلیک کنیم میتونیم از این بخش مقدار پیشفرض مارجین رو تعیین کنیم. مثلا اگه بخوایم از این به بعد هر ویویی که وارد لایه می کنیم به صورت پیشفرض مقدار مارجین 16 باشه، این مقدار رو به 16 تغییر میدیم. حالا اگه این دکمه ها رو پاک کنیم و 2 تا دکمه جدید قرار بدیم، اگه این دکمه رو به سمت راست دکمه دیگه بچسبونیم، ملاحظه میکنید که یه فاصله‌ای بین این 2 دکمه وجود داره. اگه زوم کنیم میبینید که نوشته دقیقاً 16 دی پی فاصله بین این 2 دکمه هست که همون مارجینمون میشه. حالا اگه بخوایم این مارجین رو پاک کنیم، بعد از انتخاب دکمه‌مون از این قسمت میتونیم بگیم مارجین 0 باشه. حالا دیگه بین این دکمه ها فاصله ای نیست و به هم چسبیدن و اگه دوباره برش گردونیم به 16، این فاصله به مقدار 16 دی پی ایجاد میشه. به علاوه این که میتونیم با جابجایی دکمه دوم فاصله یا همون مارجین رو افزایش بدیم، مثلا به 84. مقدار زوم رو کمتر میکنیم. حالا اگه دکمه دیگر رو جابجا کنیم، ملاحظه میکنید این فاصله یا همون مارجین همیشه 84 هست و تغییر نمیکنه. به عنوان نکته دقت داشته باشید که از روی این خط و جهت فلش میشه متوجه شد که محل قرارگیری این دکمه به صورت افقی وابسته به این دکمه هست. پس این مقداری که اینجا میدیم مقدار پیشفرض مارجین برای تمام ویوها است. ویوهایی که از این به بعد وارد لایه میشن. خب ما اینو برمیگردونیم به همون مقدار 0 و اگه نیاز داشتیم خودمون مارجین رو تعیین میکنیم. گزینه بعدی یعنی این گزینه هم کارش اینه که تمام وابستگی ها یا همون اتصال های درون لایه رو پاک کنه. روش که کلیک کنیم میپرسه مطمئنید که میخواید اتصال ها رو حذف کنید؟ ما یس رو که بزنیم ملاحظه میکنید که دکمه هامون دیگه به هیچ جا متصل نیستن. پس اگه میخواستید مجدداً از ابتدا محل قرارگیری کل ویوهاتون رو تغییر بدید، از این گزینه استفاده کنید. گزینه بعدی هم که این مورد هست، بر اساس جایی که دکمه ها رو قرار دادید سعی میکنه بهترین وابستگی ها رو به صورت اتوماتیک ایجاد کنه. بعد از انتخابش ملاحظه میکنید که وابستگی های لازم برای ویوها رو به صورت اتوماتیک انجام میده. کلاً بهتر خودتون وابستگی ها رو ایجاد کنید و سعی کنید برخلاف این ابزار تا جایی که امکانش هست در طراحیتون از مقادیر ثابت استفاده نکنید. مثل اینجا که گفته فاصله دکمه تا لبه ها 64 دی پی باشه. بعد از انتخاب یه ویو، مثلا این دکمه 2 تا گزینه دیگه در بالا اضافه میشه. اولیش بخش پک هست. این بخش 2 حالت اکسپند به صورت افقی و عمودی داره.
کارش اینه که طول یا عرض ویویی که انتخاب کردید در اینجا این دکمه رو به اندازه طول یا عرض کنسترین لیاوت تغییر بده. مثلا اگه این گزینه اکسپند هوریزونتالی رو بزنید میبینید که عرض دکمه هم اندازه عرض کنسترین لیاوت میشه. ملاحظه میکنید که به خاطر این مارجین دکمه از صفحه بیرون زده شده. کنترل زد رو میزنیم. خب برای توضیح این گزینه دیگه دکمه ها رو پاک میکنیم و یه دکمه جدید میذاریم. بعد از انتخابش حالا این بخش با نام الاین رو انتخاب میکنیم. با انتخاب این گزینه سوم یعنی هوریزونتالی این پرنت به صورت اتوماتیک قسمت افقی دکمه یعنی سمت چپ و راست دکمه رو میچسبونه به سمت چپ و راست پرنتش هم که کنسترین لیاوت هست. به همین صورت اگه ورتیکالی این پرنت رو هم انتخاب کنیم به صورت عمودی این کار رو انجام میده. یعنی قسمت بالا و پایین دکمه رو میچسبونه به بالا و پایین کنسترین لیاوت. دقت کنید اگه یه دکمه دیگه هم اضافه کنیم کنار این دکمه و گزینه هوریزونتالی این پرنت رو انتخاب کنیم بدون توجه به این دکمه باز هم سمت چپ و راست این دکمه رو به پرنت میچسبونه و در وسط قرار میگیره. کنترل زد رو بزنیم تا برگردیم به حالت قبل. حالا اگه باز دکمه جدید رو انتخاب کنیم و به جای این گزینه هوریزونتالی این پرنت گزینه اول یعنی هوریزونتالی رو انتخاب کنیم ملاحظه میکنید که دیگه به اون دکمه بی توجه نیست و بر اساس اون دکمه جایگاهش تعیین میشه و سمت راستش به اون دکمه میچسبه. امیدوارم تفاوتشون رو متوجه شده باشید. یه نکته جالبم هست. اگه حالا که هوریزونتالی رو انتخاب کردید دوباره برید و هوریزونتالی این پرنت رو انتخاب کنید ملاحظه میکنید که جای دکمه تغییر نمیکنه، اما سمت راست دکمه این بار به جای این که به دکمه چسبیده باشه به پرنتش یعنی کنسترین لیاوت چسبیده. دکمه دیگر رو که جابجا کنیم ملاحظه میکنید که حالا دیگه اتصالی بین این دو دکمه نیست. خب این گزینه‌ها کاربردی هستند ولی بازم به شخصه به صورت دستی بدون استفاده از این گزینه‌ها طراحیمو انجام میدم. همونطور که میدونید برای تعیین اندازه ویوها علاوه بر مقادیر مچ پرنت، رپ کانتنت و مقدار ثابت به دی پی مقدار صفر دی پی هم میتونیم بدیم. مثلا اگه ما این اتصال ها رو پاک کنیم و سمت راست این دکمه رو بچسبونیم به سمت راست کنسترین لیاوت و این دکمه دیگر رو هم به این صورت قرار بدیم، حالا اگه بخوایم این دکمه کل این فضای خالی ارزی رو پر کنه کافیه مقدار ارزش رو برابر با صفر دی پی قرار بدیم. ملاحظه میکنید که کل ارز رو پر میکنه. پس صفر دی پی در کنسترین لیاوت یعنی کل فضای خالی. برای ارتفاع هم به همین صورت اگه صفر دی پی بدید کل ارتفاع رو اشغال میکنه. دقت داشته باشید زمان استفاده از صفر دی پی باید هر دو اتصال عمودی یا افقی تعیین شده باشن. مثلا در اینجا که اتصالهای عمودی تعیین نشده صفر دی پی در ارتفاع دکمه رو به صفر دی پی تغییر میده. کنترل زد رو بزنیم. پس اگه میخوایم کل ارتفاع توسط دکمه پر بشه دکمه رو متصل میکنیم مثلا به بالا و پایین کنسترین لیاوت. حالا با تعیین صفر دی پی برای ارتفاع دکمه ملاحظه میکنید که دکمه کل فضای خالی ارتفاع رو اشغال میکنه. خب حالا که تقریبا با کنسترین لیاوت آشنا شدید قصد داریم در آخر ویدیو طرحی رو که با لینیر لیاوت در جلسه قبل طراحی کردیم رو مجددا با یه دونه کنسترین لیاوت طراحی کنیم. یکی از ویژگی‌های جالب کنسترین لیاوت که به شدت مورد استفاده است چین به معنای زنجیر نام داره. یه زمانایی هست که میخوایم چندین ویو رو کنار هم دیگه قرار بدیم و اون فضایی که درونش قرار دارن رو بینشون تقسیم کنیم. یه مثال بزنیم تا براتون واضح بشه منظورمون چیه. اول 3 تا دکمه رو بکشیم داخل صفحه. کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که 3 تا دکمه رو در یک راستا کنار هم دیگه قرار بدیم و کل عرض رو بینشون تقسیم کنیم. ابتدا برای مرتب کردنشون کافی هر 3 تا رو انتخاب و از قسمت پک
گزینه پک ورتیکالی رو انتخاب کنید. اگه بخوایم ستاشون هم از نظر عمودی در وسط باشن، بعد از انتخاب ستاشون از قسمت الاین گزینه ورتیکالی این پرنت رو انتخاب میکنیم. حالا برای اینکه کل عرض رو بین این سه دکمه تقسیم کنیم، کافی هر سه تا دکمه رو انتخاب کنیم، روی یکی از دکمه های کلیک راست و از قسمت چینز روی گزینه Create Horizontally Chains کلیک کنیم. به این صورت دکمه ها کنار هم قرار می گیرن و کل عرض هم بینشون تقسیم میشه. این شکل به معنای چین شدن ویوها است، شکلی شبیه زنجیر. حالا اگه بخوایم دکمه ها کل عرض رو پر کنن، کافی هر دکمه رو انتخاب کنیم و عرضش رو برابر با 0 DP قرار بدیم. همینطور که ملاحظه میکنید، چون تا اینجا فقط برای این دکمه ارزش رو 0 DP تعیین کردیم، فقط این دکمه کل قسمت خالی ارزی رو پر میکنه. حالا اگه برای دکمه دوم هم ارز رو 0 DP کنیم، ملاحظه میکنید که قسمت خالی بین این دو دکمه تقسیم شده و در ادامه زمانی که برای دکمه سوم هم ارز رو 0 DP تعیین کنیم، مشخصاً فضای خالی بین سه دکمه تقسیم میشه. دقت داشته باشید، این کار بدون چین امکان پذیر نیست. چرا؟ چون اگه شما سه تا دکمه رو کنار هم قرار بدید، زمانی که شما میگید دکمه اول از سمت راست به سمت چپ دکمه دوم بچسبه و از سمت چپ به پرنت یا همون کنسترین لیاوت بچسبه، برای دکمه دوم هم نیاز هست که هم سمت راستش و هم سمت چپش به جای متصل باشه. ما میخوایم سمت چپ این دکمه به سمت راست این دکمه بچسبه، اما ملاحظه میکنید که امکانش نیست. پس در حالت چین با این علامت زنجیر یعنی دو ویو به هم چسبیدن، هر دو ویو به هم متصل هستن. به همین جهت از چین زمانی استفاده میشه که بخوایم دو ویو به هم متصل باشن. اتصالات رو که حذف کنیم، اگه ما سه تا دکمه رو انتخاب و از قسمت الاین روی گزینه هوریزونتالی کلیک کنیم، ملاحظه میکنید به صورت اتوماتیک این سه دکمه رو به حالت چین به هم میچسبونه که از شکل شبیه زنجیرش مشخصه. شما هم زیاد مورد استفادهتون میشه که یه سری ویو رو در یه سطح یا ستون کنار هم قرار بدید و عرض یا ارتفاع رو بینشون تقسیم کنید. دقت کنید دکمه ها رو الان میتونید از ارتفاع جابجا کنید، اما در عرض چون به حالت چین هست و عرض بین دکمه ها تقسیم شده امکانش نیست. برای چین کردن به صورت عمودی هم به همین شکل عمل میکنیم. این دکمه ها رو حذف میکنیم، سه تا دکمه جدید قرار میدیم. بعد از انتخابشون کافی از قسمت الاین گزینه ورتیکالی رو بزنید، یا بعد از انتخابشون با کلیک راست روی یکی از دکمه ها از قسمت چینز گزینه Create Vertical Chain رو انتخاب کنید. در این حالت ارتفاع بین سه دکمه تقسیم میشه. دقت داشته باشید شما در عرض میتونید دکمه هاتون رو جابجا کنید، اما در ارتفاع چون به حالت چین هست و ارتفاع بین دکمه ها تقسیم شده شما نمیتونید جابجاشون کنید. اما اگه خواستید این دکمه بالایی کمی بالاتر باشه و دکمه پایینی هم کمی پایینتر، میتونید بعد از انتخاب همه دکمه ها از قسمت پک گزینه دیستریبیوت ورتیکالی رو انتخاب کنید. ملاحظه میکنید که فاصله ها بیشتر شد. شما میتونید این عمل رو چندین بار تکرار کنید. خب ما این تغییر رو نمیخوایم و با کنترل Z برش میگردونیم به حالت قبل. ویژگی بعدی کنسترین لیاوت بیسلاین هست. برای توضیحش من ابتدا این دکمه ها رو پاک میکنم و دو تا دکمه جدید میذارم. ارتفاع یکی از دکمه ها رو بیشتر میکنیم، مثلا 100 DP. حالا کنسترین لیاوت به ما این اجازه رو میده که از یه نقطه اتصال مرکزی با نام بیسلاین ویوها رو به هم متصل کنیم. چطور؟ اگه ما روی این دکمه کلیک راست کنیم و روی گزینه اول با نام شو بیسلاین کلیک کنیم، یه خط کوچیک وسط ویومون ظاهر میشه.
حالا میتونیم از طریق این خط کوچیک که بهش بیسلاین گفته میشه اتصال ایجاد کنیم به بیسلاین دکمه دیگمون. به این شکل ملاحظه میکنید که ویو هامون، یعنی این دکمه ها، از مرکز در یک راستا قرار دارن که باعث میشه متنهای دکمه ها هم در یک راستا باشن. برای درک بهتر 2 تا دکمه دیگه هم به لایمون اضافه میکنیم. ارتفاع این دکمه رو هم برابر با 100 دی پی قرار میدیم. حالا اگه بخوایم این 2 دکمه از وسط در یک راستا باشن، باید بالای این دکمه رو به بالای دکمه سمت چپ و پایین دکمه رو به پایین دکمه سمت چپ متصل کنیم. بیسلاین دقیقاً داره همین کار رو با یک خط اتصال انجام میده. در عملکرد تفاوتی وجود نداره. از هر کدوم که خواستید میتونید استفاده کنید. و در آخر ویژگی مهم کنسترین لیاوت با نام گایدلاین. گایدلاین یک خط فرضی هست که در زمان اجرا نمایش داده نمیشه و میشه ویوها رو بهش متصل کرد. بریم کار باهاش رو ببینیم. اگه روی لایه کلیک راست کنیم و از قسمت اد هلپرز گزینه ورتیکال گایدلاین برای اضافه کردن خط عمودی یا گزینه هوریزونتال گایدلاین برای اضافه کردن خط افقی رو انتخاب کنیم که ما اینجا همون ورتیکال گایدلاین یا خط عمودی رو میذاریم، ملاحظه میکنید که یه خط به صورت عمودی روی صفحه ظاهر میشه. اشاره‌گر رو که روی خط ببرید میتونید با نگه داشتن کلیک خط رو جابجا کنید. این عدد داره فاصله خط تا سمت چپ کنسترین لیاوت رو با واحد دی پی نمایش میده. اگه روی این فلش کلیک کنید هم فاصله خط رو تا سمت راست کنسترین لیاوت نشون میده. و اگه مجددا روی فلش کلیک کنید محل قرارگیری خط رو به درصد از سمت چپ نشون میده. یعنی کل عرض صفحه که بشه 100% صفحه، این خط از سمت چپ در 40% قرار گرفته. ما خطمون رو میاریم روی 50% که میشه دقیقاً وسط صفحه در عرض. حالا میتونیم ویو هامون رو وارد کنیم، مثلا این دکمه، و بگیم سمت چپ این دکمه به گایدلاین بچسبه. حالا دیگه همیشه سمت چپ این دکمه از عرض در وسط صفحه نمایش هر دستگاهی قرار میگیره. اگه بخوایم دکمه کاملا در مرکز صفحه باشه باید چی کار کنیم؟ شاید به نظر برسه با بیسلاین بتونیم این کار رو انجام بدیم، اما وقتی یه دکمه اضافه کنیم به صفحه و بیسلاینش رو نمایش بدیم، این امکان وجود نداره که بیسلاین رو به گایدلاین بچسبونیم. ملاحظه میکنید که تلاشمون بیفایده است. پس راه حل چیه؟ کافیه ابتدا بیسلاین رو به این صورت با کلیک راست روی ویو و انتخاب گزینه هاید بیسلاین مخفی کنیم و با همین 4 نقطه اتصال بگیم سمت چپ دکمه به گایدلاین بچسبه و در ادامه سمت راست دکمه هم به گایدلاین بچسبونیم. ملاحظه میکنید که به خوبی دکمه‌مون در وسط صفحه قرار میگیره. اول توجه کنید که این خط گایدلاین در زمان اجرای اپ نمایش داده نمیشه و دوم اینکه اگه اپ رو الان اجرا کنیم، چون اتصال هیچ کدوم از نقاط بالا یا پایین دکمه‌مون یعنی نقاط عمودی رو تعیین نکردیم، همه دکمه ها در زمان اجرا میان بالای صفحه. همونطور که علت خطاهامون در این قسمت هم همین تعیین نکردن نقاط اتصال عمودی است. برنامه رو که اجرا کنیم ملاحظه میکنید خبری از خط گایدلاین نیست. ملاحظه میکنید دکمه هامون هم اومدن بالای صفحه قرار گرفتن. پس این خط فقط در زمان طراحی نمایش داده میشه. حالا اگه خط رو جابجا کنیم ملاحظه میکنید که بقیه ویوها هم باهاش جابجا میشن. مشخصاً میتونید گایدلاین افقی هم قرار بدید. به این صورت کلیک راست روی صفحه و از قسمت اد هلپرز گزینه هوریزونتال گایدلاین رو انتخاب میکنیم. ملاحظه میکنید که گایدلاین افقی هم اضافه شد. با کلیک روی این فلش میاریمش روی درصد و میگیم روی 40% ارتفاع قرار بگیره. حالا میتونیم بگیم این دکمه از بالا به این گایدلاین بچسبه. این دکمه هم مثلا از پایین به این گایدلاین بچسبه.
شما میتونید هر تعداد گایدلاین که میخواید به صفحتون برای طراحی اضافه کنید. مثلا ما یه گایدلاین افقی دیگه هم اضافه میکنیم. میاریمش روی درصد و در 70% ارتفاع قرارش میدیم. حالا میگیم این دکمه پایین هم به این گایدلاین متصل باشه. برنامه رو که اجرا کنیم ملاحظه میکنید به خوبی و به همین راحتی دکمه هامون رو در جایی که مد نظرمون بوده قرار داده. دقت کنید دیگه در هر دستگاهی این دکمه ها در محل مورد نظر به نسبت 40% و 70% در ارتفاع و 37% در عرض قرار میگیرن. روی تبلت هم که این برنامه رو اجرا کنیم ملاحظه میکنید دکمه ها به درستی در محل مورد نظر به نسبت 40% و 70% در ارتفاع و 37% در عرض قرار میگیرن. اینم از مبحث گایدلاین. خب همونطور که در ابتدای ویدیو گفتیم میخوایم این طرحو که قبلا با لینیر لی‌اوت ایجادش کردیم رو حالا با کنسترین لی‌اوت طراحیش کنیم. خب ابتدا همه ویوهای درون کنسترین لی‌اوت رو پاک میکنیم. گایدلاین ها هم همینطور. بر اساس طرحمون نیاز به ادیت تکست یا همون پلین تکست داریم. پس برای این نیم یه ادیت تکست درون لایه‌مون قرار میدیم و بر اساس طرحمون سمت چپش رو به چپ کنسترین لی‌اوت و بالاش رو هم به بالای کنسترین لی‌اوت متصل میکنیم. برای لاست نیم هم به همین صورت یه ادیت تکست اضافه میکنیم و سمت راستش رو به راست کنسترین لی‌اوت و بالاش رو هم به بالای کنسترین لی‌اوت میچسبونیم. خب ملاحظه میکنید که در حال حاضر این دو ادیت تکست روی همدیگه قرار گرفتن. قبلا گفتیم که برای تقسیم عرض از هوریزونتال چین استفاده میکنیم. پس ادیت تکست ها رو انتخاب و بعد از کلیک راست روی یکی از ویوها از قسمت چینز گزینه هوریزونتال چین رو انتخاب میکنیم. ملاحظه میکنید که با وجود تقسیم عرض هنوز نتیجه‌ای که مد نظرمون هست رو نداریم، چرا که قسمتی از ادیت تکست ها از صفحه خارج شدن. علتش اینه که اندازه عرض ادیت تکست هامون رپ کانتنت هست و دوتا ادیت تکست با عرض رپ کانتنت کنار هم درون صفحه جا نمیشن. به همین دلیل باید اندازه عرض ادیت تکست ها رو برای اینکه عرض صفحه رو کامل پر کنن بدون اینکه از صفحه خارج بشن باید به 0dp تغییر بدیم. به همین جهت عرض دو دکمه رو به 0dp تغییر میدیم. ملاحظه میکنید که حالا به درستی عرض صفحه بین دو ادیت تکست تقسیم شده. طبق طرح ادیت تکست ها باید یکم فاصله از حاشیه داشته باشن. به همین جهت مارجین چپ و راست بالای ادیت تکست ها رو برابر با مقداری مثلا 8dp تعیین میکنیم. برای برف دیت هم یه ادیت تکست دیگه اضافه میکنیم. چون میخوایم این ادیت تکست زیر این ادیت تکست ها قرار بگیرن، پس بالای این ادیت تکست رو به زیر یکی از این ادیت تکست ها متصل میکنیم. فرقی نمیکنه کدومش. چپ و راستش رو هم به سمت چپ و راست کنسترین لی‌اوت متصل میکنیم. حالا برای این که این ادیت تکست کل عرض رو پر کنم یا میتونیم بگیم عرضش برابر با 0dp باشه یا میتونیم بگیم برابر با مچ پرنت. در اینجا هیچ فرقی نمیکنه. چرا؟ چون مچ پرنت که یعنی کل عرض و 0dp هم که میشه کل فضای خالی که باز میشه کل عرض. پس در اینجا دوتاشون دارن یک کار رو انجام میدن. برای این ادیت تکست هم مارجین ها رو به 8 تغییر میدیم. در آخر هم برای این کانتری و دکمه اپلای طرحمون یه ادیت تکست و یه دکمه اضافه میکنیم. بالای این ادیت تکست رو به پایین این ادیت تکست متصل میکنیم و در ادامه هم چپش رو به سمت چپ کنسترین لی‌اوت متصل میکنیم. برای این دکمه هم به همین صورت سمت بالاش رو به زیر این ادیت تکست و راستش رو هم به سمت راست کنسترین لی‌اوت متصل میکنیم. طبق طرحمون میخوایم عرض رو بین این دکمه و ادیت تکست تقسیم کنیم. به همین جهت نیاز داریم با هم چین بشن. پس انتخابشون میکنیم و بعد از کلیک راست روی یکیشون از قسمت چینز چون میخوایم عرض رو تقسیم کنیم
Create Horizontal Chain رو انتخاب میکنیم. در ادامه چون میخوایم کل ارز رو پر کنن، ارزشون رو برابر با 0 DP و در آخر هم مارجینشون رو برابر با HDP قرار میدیم. خب حالا اندازه و محل قرارگیری ویو هامون مطابق طرحمون هست. فقط مونده خصوصیت هینت ادیت تکس ها رو همونطور که در قسمت قبل باهاش آشنا شدید تغییر بدیم. کافی هر ادیت تکس رو انتخاب و در تب اتریبیوت هینت رو پیدا کنید و طبق طرح برای این ادیت تکس متن فرست نیم رو بنویسید. متنی هم که در اون ادیت تکس نوشته شده از خصوصیت تکست پاکش میکنیم. حالا هینت مربوط به این ادیت تکست رو میتونید ببینید. برای بقیه ادیت تکست هم به همین صورت عمل میکنیم. حالا برنامه رو که اجرا کنیم ملاحظه میکنید ظاهر برنامه به درستی مطابق طرحمون شده. این خطاها هم که اینجا میبینید گفته ویوها برای لمس کردن کوچیکه. اگه روش کلیک کنید و برای توضیحات هم روی خطا در سمت چپ کلیک کنید بهتون میگه ارتفاع الان این ویو برابر با 45 DP است. میگه بهتر این مقدار رو به 48 DP یا بالاتر تغییر بدید. برای همه ادیت تکس ها همینو گفته. پس ما ارتفاع همه ادیت تکس ها رو به 48 DP یا بالاتر تغییر میدیم. ملاحظه میکنید که خطاها از بین رفت. در ادامه ملاحظه میکنید که پیام هایی با متن یوز آتوفیل هم برای ادیت تکس ها نشون داده میشه. در جلسه بعد این پیام یوز آتوفیل رو بررسی خواهیم کرد. فقط توجه داشته باشید که این پیام های زرد با این آیکون مثلث خطا محسوب نمیشن و مشکلی هم برای اپتون به وجود نمیاد. فقط به عنوان استاندارد سازی و بهینه سازی اپ یه سری کارا رو بهتون پیشنهاد میده. اگر این ویدیو رو دوست داشتید ما رو با لایک، نظرات و عضویت در کانال حمایت کنید. از اینکه با کات پرو همراه بودید متشکریم. خدا نگهدار.